نرم افزار حسابداری پیمانکاری هوفر یک نرم افزار تحت وبه که هم میتونید به شکل ابری ازش استفاده کنید و یا به شکل نصبی روی سرورهای خودت. شامل زیرسیستم حسابداری، نقد و بانک یا دریافت پرداخت، انبار، بازرگانی و خرید و فروشه. پکیج پیمانکاری هوفر. همراه با این پکیج اپلیکیشن موبایل هوفر و API هم به شکل رایگان تقدیمتون میشه. API برای ارتباط با سایر نرم افزارها استفاده میشه. میتونید به پکیجتون حقوق و دستمزد و بایگانی رو هم اضافه کنید که بایگانی برای مدیریت پیوست است. این پکیج برای کیا مناسبه؟ برای کسب و کارهایی که با صورت وضعیت و کارفرما و قرارداد و پروژه و اینها سر و کار دارن و میخوان به تفکیک پروژه یا به تفکیک قرارداد بتونن هزینه درآمدشون رو تفکیک کنن، سود و زیانشون رو مشخص کنن، میتونن از این پکیج استفاده کنن. بریم یه خورده دقیق‌تر توی سیستم توضیح بدیم. شما ابتدا توی سیستم بازرگانی میتونید بیاید کالا و خدماتی که قرار صورت وضعیت کنید یا به عنوان درآمد شناسایی کنید رو ثبت کنید. مشتریانتون رو ثبت میکنید، تامین کننده هاتون رو ثبت میکنید و اگر که خریدی انجام بدید، حالا چه خرید خدمات چه خرید کالا، میتونید ثبت کنید در قسمت فاکتورهای خرید، در بخش فاکتورهای فروش هم صورت وضعیتتون و حالا یا فاکتورهاتون رو ثبت میکنید و البته میتونید سامان مدیان هم ارسال کنید. قبل از اینکه اینها رو ثبت کنید لازمه که در این قسمت پروژه هاتون رو هم و دسته هاتون رو هم تعریف کنید. حالا وقتی فاکتور خرید ثبت میکنید، شما میتونید روی فاکتور خریدتون مشخص کنید که این فاکتور خرید مال کدوم پروژه است. مثلا مال پروژه الف و اگه فازبندی مختلفش هم میخواید نگهداری کنید بگید توی فاز اولش. توی فاکتور فروشتون هم همین قابلیت وجود داره. یعنی مثلا میگید برای پروژه فرض کنید که ب و مثلا فاز دومش اینو ما داریم ثبت میکنیم. وقتی که این فاکتور فروش که حالا صورت وضعیتتون رو شما سند میکنید، اینجا صدور سند میزنید، در شابلون که قابلیتی است برای طراحی سند، شما این امکان رو دارید که بیایید توی بخش مختلف شابلون توی تفصیلی 2 مشخص کنید که اگر کد پروژهتون یا کد دستتون چی بود، مثلا اینو بذاره توی پروژه الف و به این ترتیب این اطلاعات میرن ثبت سند میشن و قابلیت گزارشگیری پیدا میکنن. بدیهی است مباحث مثل دریافت پرداخت و چک و رستگیری و این مسائل هم در سیستم وجود داره. پیشنهاد میکنم برای دریافت اطلاعات بیشتر با مشاور ما تماس بگیرید و مشاور رایگان دریافت کنید و نرم افزار براتون پرزنت بشه. متشکرم و موفق باشید.